آقا چرا اینقدر حرف مردم رو گوش میدی که این گوشی خوبه این گوشی بده؟ خودت هم سرگردان میکنی که کدوم گوشی رو بخرم. فقط این 5 تا نکته رو خوب به دقت بهشون توجه کنید، دقت کنید که چی میگم بهتون. فقط اینو یاد داشته باشید موقع خریدن گوشی راحت خودتون برای انتخاب کنید، نیاز نیست حرف این اونو گوش بدون معطلی. بریم سراغ اصل مطلب. امروز قرار 5 تا از نکته خیلی کلیدی خیلی مهم که توی گوشی ها توی هر گوشی وجود داره ما مکلف هستیم که قبل از اینکه بریم گوشی بخریم این 5 تا نکته رو باید دقیق دربارش معلومات جمع‌آوری کنیم، چک کنیم، هر گوشی رو مقایسه کنیم. بعد از بریم سراغ خریدن گوشی که تو فروشگاه سردرگم نیفتیم که چی کار کنیم، چی گوشی بخریم. یکی از اون بگه آقا اینو بگیر، یک از اینجا میگه که اینو بگیر. آقا خودت اصل قبل از اینکه گوشی خریدن میایی میخوای گوشی بخری، فقط 5 تا 6 تا از نکته که خیلی مهمه توی هر گوشی خودت اینا رو تو یوتیوب هر کجا میتونی سرچ کنی و اینجا من بهتون معرفی میکنم، میگم دقیق گوش کن و راحت با خیال جمع برو انتخابتو کن خرید که بیاد دوباره خونتن. چرا اینقدر سرگردان علاف میگردی که چی بگم؟ اولین چیزی که توی گوشی خیلی مهمه صفحه نمایشی گوشی میباشه. صفحه نمایش چیزی هست که تو هر لحظه هر موقعی که گوشی دستت میگیری اصلا کارت با صفحه نمایش هست. میبینی اصلا که گوشی اگر فیلم نگاه میکنی صفحه نمایش، اگر گیم میزنی صفحه نمایش، اگر برنامه های خیلی زیادی را باز میکنی توی گوشی باز نمیکنه یا باز میکنه خوب باز میکنه با کیفیت باز میکنه صفحه نمایش. خب ما معیار سنجیدیم 6 اینچ رو توی هر گوشی نگیریم که صفحه نمایش 6 اینچ به پایین باشه. گوشی را حتما انتخاب کنید که صفحه نمایش 6 اینچ به بالا باشه، به خاطر اینکه کیفیت خوب داره. صفحه نمایش در گوشی ها هستن به انواع مختلف هستن، امولد دارن، سوپر امولد دارن و از اون به پایین و از اون به بالا. برای انتخاب یک گوشی که صفحه نمایشی بهتر را بهتون بده میتونید گوشی را انتخاب کنید که با صفحه نمایش امولد باشه یا سوپر امولد باشه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه امولد سوپر امولد که است میتونه رنگ های مختلف را پشتیبانی کنه. موقعی که رنگ های مختلف را پشتیبانی کرد میتونه صفحه نمایش خوب را بهتون تحویل بده. تا اینجای ویدیو اگر از ویدیو خوشتان آمد ویدیو ما رو لایک، کانال ما سابسکرایب و زنگوله رو هم فشار بدید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر شید. بریم سراغ نکته دوم. نکته دوم چیزی که خیلی مهمه توی گوشی ها باتری گوشی می باشد. باتری گوشی قبل از خرید گوشی به باتری گوشی ها دقت کنید. گوشی سلیقه از قرار بخری ببین باتری چیه. مثلا تو گوشی M31 میگیری. گوشی M31 یک از گوشی ها هست که باتری 6000 میلی آمپیره. در این چندین سال اخیر که از شرکت ها که گوشی های تولید میکنه که اکثرشون از 4000 میلی آمپر و پایین اصلا نیستن، کلا شده با بالا 4 4.5 5000 6000 این است. خب شما گوشی رو انتخاب کنید که از 4500 میلی آمپر و بالا است، 5000 است، 6000 اینا گوشی هست که میتونه کارتون باهاش راه بیفته. خلاص یک مدت رو بهتون چون نگه داریم، یک روز رو به هر قسم استفاده کنی، اینترنت فیلم نگاه کنی، اما یک روزتون رو بس. نکته سوم چیزی که خیلی مهمه شارژ سریع گوشی ها میشه. شارژ سریع که از توی گوشی ها خیلی ارزش داره. خیلی یعنی تو موقعی که گوشی شارژ تمام گوشی رو انتخاب نکنی که شارژ سریعش خیلی پایین باشه، یعنی تو 2 ساعت طول بکشه یک گوشی از 0 به 85 برسه به 100 برسه. خب انتخاب اینو هم دقت کنید. گوشی رو انتخاب کنید که شارژ سریعش از 15 وات به بالا باشه، حداقل 18 وات باشه، 20 وات 25 وات اینا باشه که کارتون رو زود را بیفته و گوشیتون زود شارژ شه اینا. خب ما که گوشی های مختلفی را با شارژ سرای مختلف داریم. گوشی های داریم که بالای 300 و چند وات شارژ سرش که گوشی رو بزنید تو چارج لیوان چای نخوری ببین گوشی شارژ تکمیل شده. خب از این گوشی هم داریم ولی اون قدم ما نمیخوایم چون اون هزینه هنگفتی را باید پرداخت کنیم چون همچین گوشی رو به دست بیاریم. خب حدی معمولی که بگیریم باید هم 20 وات 18 وات بگیریم کافیه. میره سراغ نکته چهارم حافظه گوشیه. تو موقع خرید گوشی به حافظه گوشی دقت کن. گوشی که قراره بخری، گوشی که انتخاب کردی که ما همچین گوشی رو میخریم ببین چی حافظه هایی داره چی حافظه هایی نداره، اصلا رم هایش رو نگاه چه جوریه، رمش 4 6 8 حافظه‌ش 64 128 200 چند ایناست. خب اینو نظر به اون بودجه‌ای که تو داری قرار بدی تو برای گوشی و اون شرایط استفاده خودت، تو چقدر استفاده داری از گوشی، نظر به شرایط خودت انتخاب کن. خب
برای یک کسی معمولی از گوشی استفاده میکنه همین رم 6 حافظه 128 گیگ اینا کافیه. البته برای کسایی که تولید محتوا دارن با گوشی خیلی زیاد، برفرض کسایی که برای یوتیوبشون تولید محتوا دارن، کسایی که بلاگر هستن، بیرون رفتن و مثلا عکاسی دارن و مثلا ویدیو گرفتن و استوری گرفتن اینا، اونا نیاز داره گوشی بهتر به رم 8 و حافظه هم 128 که باید باشه و از اون بالا گرفتن که هم به نفع خودشونه که یک موقعی حافظه گوشیش پر نشه و مشکل بخواد. بریم سراغ نکته 5، دوربین گوشی. موقع خریدن گوشی و گوشی رو که انتخاب میکنی نگاه کن اصلا که چی دوربینی داره، دوربین چی چند مگاپیکسلی هست چند نیست اینا. خب اونش که نظر به کار خودت انتخاب کن. اگر تو کار تولید محتوای بلاگری مثلا اصلا عکاسی داری، فیلم برداری منی با گوشی اینا داری، گوشی رو انتخاب کن قطعا که یک دوربین خوب داشته باشه تا کار را بیفته. چیزی که به نظر شخصی خودم خیلی مهمه اینه که این نکته رو حتما قبل از خریدن گوشی چک کن، نگاه کن و بعدش برو سراغ خریدن گوشی و بعدش برو روی انتخاب گوشی که چه گوشی رو انتخاب می‌کنی و می‌خری. چون نگاه کردی که رفتی مثلا صفحه نمایش، شارژ سر، نوعیت صفحه نمایش، باتری، دوربین رو همه رو نگاه کردی، بعد میتونی برو یک گوشی میل به صرف خودتون رو انتخاب کنی. خدایا رو نگهدارتون.